تلاش همین بود که نفر ساعت پر کنم برای سازمان. اشتباه بود، یعنی ما اشتباهاتون رو بگیم دیگه. KPI من این بود به عنوان مثلا مدیر توسعه x هزار نفر ساعت در سازمان پر کنم. ما توی آموزش بزرگسالات نیاز داریم که چند تا چیز رو خیلی حواسمون بهش باشه. هر مشکلی رو با آموزش حل نمی‌کنه. یه جمله هست میگه که اگه شما تنها ابزار چکش باشه همه چی رو شبیه میخ می‌بینی. بدو دوره بذار، مدرس رو بیار، شروع کن، کلاس بذار، تعداد آدمای بیشتری در بر بگیر و خب همه اینا باعث میشه که کیفیت عملاً ایگنور بشه. مهمان این قسمت پادکست منسان آقای اباذر کمالیه. اباذر در حال حاضر معاون منابع انسانی در اسنپ مارکته. داستان مسیر شغلی اباذر یه ویژگی جالب داره. ایشون کارش رو با منابع انسانی شروع نکرده. اباذر که ارشدش رو MBA خونده بود، اولش سراغ گرایش مالی و سرمایه‌گذاری رفت. اما خیلی زود متوجه شد که صرفاً کار کردن با عدد و رقم و گزارش‌های مالی براش جذابیت نداره و چالش سر و کار داشتن با آدما براش جذاب‌تره. همین شد که یه چرخش آگاهانه انجام داد و وارد دنیای منابع انسانی شد. تحصیلات آکادمیک اباذر هم در همین راستا تکمیل شده و ایشون دکترای مدیریت منابع انسانی از دانشگاه تهران داره. اباذر حدود نیمی از مسیر حرفه‌ای خودش رو در حوزه توسعه یا دیولپمنت گذرونده. هم توسعه فردی مثل یادگیری و مدیریت عملکرد و هم توسعه سازمان مثل ساختار سازمان. شروع کار جدی منابع انسانی اباذر در شرکت سپ یا پرداخت الکترونیک سامان و بعد شرکت دکتر عبیدی بود که مدیریت بخش‌های تخصصی منابع انسانی رو بر عهده داشت. اما نقطه عطف شغلی اباذر در چند تجربه آخرش بوده، یعنی شرکت ناک به عنوان مدیر منابع انسانی و الان در اسنپ مارکت به عنوان معاون منابع انسانی که مسئولیت رهبری کل تیم و تمامی فرآیندهای منابع انسانی رو بر عهده داشته. یکی دیگه از نقاط مهم کارنامه اباذر دریافت مدرک بین‌المللی SHRM-SCP از انجمن منابع انسانی آمریکاست. به گفته خودش این مدرک نگاهش رو به HR خیلی تغییر داده. اینکه منابع انسانی نباید فقط یه واحد عملیاتی یا همون کارگزینی صرف باشه، بلکه باید بتونه به عنوان شریک تجاری با درک درست از کسب و کار و استراتژی خلق ارزش کنه. اگر دوست دارید بیشتر با اباذر آشنا بشید، لینکدینش رو براتون توی توضیحات پادکست گذاشتم. و بیایید دیگه کم کم بریم سراغ گفتگو. سلام، آرشام نوید هستم و شما دارید به 37مین قسمت پادکست منسان گوش میدید. من این پادکست رو به کمک حدیث اسماعیلی تولید میکنم و این اپیزود داره در آذر ماه 1404 منتشر میشه. ما تو منسان باور داریم که سرمایه اصلی ایران نفت و گاز نیست، آدما هستن. برای همین اینجاییم تا با هم مدیریت منابع انسانی مدرن یاد بگیریم. از گفتگو با کاربلدها تا روایت منابع معتبر. با همین نگاه بریم سراغ این قسمت. سلام اباذر جان، خیلی خوش اومدید به پادکست منسان. سلام آرشام جان، خیلی ممنونم، خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستم تا با هم گفتگو کنیم. امیدوارم که گفتگوی خوبی از آب در بیاد. حتما همینطوره. من درباره این موضوع خودم ذوق زیادی دارم، ولی اگه موافق باشین اول میخوام حالا دامنه گفتگومون رو برای مخاطب پادکست مشخص کنم. فرض کنیم من یه مدرس هستم که میخوام از تجربه شما امروز یاد بگیرم اینکه چطور دوره‌های حضوری اثر بخشتری برگزار کنم. مخاطبش هم که مخاطبش بزرگسالایی که تو حوزه معمولا کسب و کارم فعالیت میکنن. من داشتم به این موضوع فکر میکردم که چطوری میتونیم گفتگومون رو شروع کنیم و راستش یه بحثی که قلقلک هم میداد بحث دوره‌های موفقیت بود. به نظر موضوع خیلی جالبیه. یه سری اتفاقات که خیلی فراگیر به خود جذب میکنه، معمولا حالا سالن‌های پرشکوه ولی انتقادهای جدی هم بهش وارده. وقتی میگیم دوره موفقیت، چیزی که تو ذهن من میاد حالا عناوینی مثل کوچینگ کسب و کار، مذاکره و فروش، ترید کردن خیلی جدیدن مطرح میشه، یا حالا یه سری چیزا که اصلا شبه علمن، مثل قانون جذب. و البته حالا نمیخوام بگم که هر کلاسی، هر دوره‌ای با این عنوانها داره برگزار میشه دوره موفقیته، ولی چند تا ویژگی دارن به نظرم این دوره‌های موفقیت. یکی از ویژگی‌هاشون اینه که میخوان تو رو سریع به پولی، یه موفقیت سریع برسونن. انگار تنها چیزی که باعث شده تو الان پولدار نشی اینه که مثلا با فلان فرد آشنا نشدی. این ویژگی رو دارن و حالا فکر می‌کردم حالا نقطه شروعی برای گفتگو ما باشه این که از شما بپرسم
این دوره‌های موفقیت چه درس آموخته‌هایی میتونه برای مدرسان داشته باشه که اصلا یه سری کارا رو ازشون یاد بگیرن یا یه سری کارا رو انجام ندن. اگه موافق باشین رو فرایند آموزش هم پیش بریم، یعنی از نیازسنجی گرفته تا طراحی، اجرا و اثر بخشی، ببینیم چه چیزایی میتونیم از این دوره‌های موفقیت یاد بگیریم. حتما. در واقع موضوع جالبی هم هست. من خودم هر وقت ویدیوی این سخنرانی ها و همایش ها رو میبینم برای خودم سوال میشه که اینا چجوری این همه آدم رو نشوندن اینجا داره به حرفای این سخنران گوش میده. چون محتوا رو که میبینم که این چیزی برای گفتن نداره. عمومشون همونطور که گفتی حتما بین این دوره‌های خوب و اثر بخش هم وجود داره، ولی ما داریم در مورد اکثریتشون حرف میزنیم. آره اصلا کوچینگ کسب و کار، حالا شما بهتر از من میدونید، یه ادبیاتی داره، مذاکره فروش همه ادبی، ما منظورمون حالا وقتی حالا درست استفاده نمیشه است. بله، بیشتر حالا دوره‌ها یا همایش‌های زرد در واقع معمولا گفته میشه بهشون. این دوره‌ها یا همایش‌ها یا سخنرانی‌ها اتفاقاً نقاطی هم دارن که ما بتونیم ازشون یادگیری داشته باشیم. مثلا یکی از چیزایی که به نظر من توش خیلی خوبن مارکتینگه، یعنی چطور مشتری رو بیاریم توی همایش، چجور مخاطب رو جذب کنیم. خب و ما توی منابع انسانی توی سازمان ها میبینیم که خیلی وقتا گرفتن مشارکت از آدم ها و کارکنان خیلی کار سختیه. درسته. دوره با کلی زحمت، با کلی هزینه طراحی میشه، مدرس رو بیار، قرارداد ببند باش اینا، ولی میای میبینی که مثلا 60% آدم اومدن توی کلاس. خب ولی اینا چجوری 2000 نفر رو میارن توی یک سالن کنفرانس و ساعت‌ها و با هزینه گزاف، یعنی بعضن هزینه‌هاشون هم خیلی زیاده. بنابراین اینکه اینا چطور این کارو میکنن، حتما از تکنیک‌های بازاریابی خیلی خوب استفاده میکنن، حتما از تکنیک‌های فروش خیلی خوب استفاده میکنن، حتما فروشنده‌های خیلی خوبی هستن که میتونن 2000 تا صندلی رو راحت بفروشن برای محتوایی که توش ما تردید داریم که اثر بخش هست یا نه. تو فرآیند آموزش چه چیزی میشه ازشون یاد گرفت؟ ببین تو فرآیند آموزش من فکر میکنم اینا هم نیاز خوب بو کشیدن و فهمیدن و از این خلأ دارن خیلی خوب استفاده میکنن. چه نیازی؟ یعنی نیازی که تو کف جامعه وجود داره. یعنی عموم این دوره ها و همایش ها بیشتر دنبال اینن که تو رو خیلی سریع به یک چیز خوبی برسونن. اون چیز خوب میتونه موفقیت باشه، میتونه پول باشه، میتونه اثرگذاری تو روابط باشه، میتونه جذب شدن توسط آدمای دیگه باشه. و اینو اگه ما بیاریم توی سازمان بخوایم دقیقاً یه شابلون بذاریم تو سازمان، ما باید به آدما یاد بدیم که ببین این دوره داره به تو کمک میکنه که تو مسیر شغلیت موفق تر باشی. این دوره به تو کمک میکنه که تو ارتقا بگیر. این دوره به تو کمک میکنه که تو هزار تا چیز دیگه که دنبالش هستی رو بهش برسی. و اینو ما خیلی خوب تو سازمان هامون نمیفروشیم. میگیم ببین این 2 تا دوره برات در طی سال هماهنگ شده، باید شرکت کنی. درست. و فرد کورکورانه و بعضا اثر اجبار میاد تو دوره ها و خب تهش ما چیزی که میبینیم اینه که فرد یاد نگرفت، تغییر تو رفتارش ایجاد نشد یا دوره اثر بخش نشد در نهایت. حالا پس بنابراین یکی از چیزایی که اینا خیلی خوب انجام میدن بازاریابیه. من هر وقت که این دوره ها رو میبینم یاد چیز میافتم، نمیدونم شما یادت هست یا نه، نتورک مارکتینگ توی یه زمانی توی ایران این شبکه‌های هرم و اینا خیلی باب شده بود و منم اتفاقا توشون یه مدتی فعالیت میکردم و اونجا میدیدم که چقدر خوب دارن آدم‌ها رو میکشونن توی این سیستم. و من فکر میکنم که اینجا جاییه که ما اچ‌آریا، منابع انسانی‌ها، باید یک کم تکنیک‌های بازاریابی رو بهتر توی واحد منابع انسانی استفاده کنیم، توی برندینگمون، توی مشارکت گرفتنمون، توی اینکه به آدم‌ها بفروشیم که این دوره چه مزایایی برای تو داره، آدم‌ها با اشتیاق بیان توی کلاس ها. خیلی نکته خوبی گفتید. حالا من یه تجربه از خودم بگم. حالا همونجوری که شما گفتید، حالا این دوره ها خوب هدف و مخاطب رو تارگت میکنن و مشخص میکنن. معمولا یه جوونیه یا مثلا یک فردی که میخواسته پول به دست بیاره، این که مثلا با چیزی که درآمد یه سال تو یه ماهه در بیار، درآمد ارزی در بیار. راستش حالا من خودم دوره زیاد میرم. اتفاقا مثلا یه دوره هم شرکت کردم، مثلا هولوش 19-20 سالم بود که الان بهش فکر میکنم، فکر میکنم خدای چرا اصلا همچین دوره شرکت کردم. اسمش هم جالبه، اسمش مثلا دلالی زمین بود. حالا من نه پول زمین گرفتن داشتم و دارم، ولی این دوره رو شرکت کردم با این امید که مثلا یه اتفاقی شاید یه جایی بیفته و
این بنده خدایی هم که شرکت کردیم خیلی اصرار داشت که اصلا میگفت جامعه بدون دلال ها نمیتونه ادامه پیدا کنه. خیلی حالا سبک خاص خودش رو داشت، ولی به قول شما توی سری چیزها قوی بودن. و مثلا من چیزی که یاد گرفتم، نظر شما رو هم می‌خواستم بدونم، اگه من می‌خوام یه دوره‌ای مثلا تو حوزه منابع انسانی برگزار کنم، به جای اینکه فقط بیام سرفصل‌ها رو نشون بدم که تو این دوره اینو یاد میگیری، بهش نشون بدم بعد از این دوره چی به دست میاری. آقا مثلا منابع انسانی بازار کار خوبی داره، بعدش رو میتونی توی شرکت مشغول به کار بشی و این چشمانداز رو بهش نشون بدم. حالا چیزی که به نظرم میشه یاد گرفت از این دوره. نظر شما چیه؟ خیلی موافقم. اتفاقا یه عبارتی هست توی موضوع آموزش و توسعه خیلی مطرح میشه که یک عبارت در واقع انگلیسیه که معادلش میشه واسه من چی داره. What is in it for me. آره. میگه که ببین تو برای هر دوره باید این رو به آدم‌ها جواب این سوال رو بگی که ببین این دوره برای تو چی داره. اگه هر آدمی جواب این سوال رو برای خودش تونست بفهمه و حل بکنه و اگه براش چیزی داشت حتما میاد تو دوره تو شرکت میکنه. بله. خیلی وقتا آدم‌ها این سوال رو نمیتونن جواب بدن یا وقتی در موردش فکر میکنن اینن که چیزی واسه من نداره. دلیلش کجا، ریشش کجاست؟ ریشش اینجاست که خیلی وقتا ما توی حالا واحد منابع انسانی، تیم‌های آموزش، یا من به عنوان مدیر فرد قبل از اینکه این فرد بره توی این دوره براش توجیه نمی‌کنم که این دوره در راستای چه هدفی برای تو داره برگزار میشه یا چه خلایی من به عنوان مدیر دیدم که فکر میکنم تو اگه این دوره رو بری حتما عمل کردت بهتر میشه. یعنی اون گفتگوی عمل کردی که بین مدیر و کارمند معمولا باید اتفاق بیفته که از دلش نیاز آموزشی بیاد بیرون، این معمولا مورد غفلت واقع میشه. و یه سری تیم‌های دیگه مثلا تیم آموزش میاد برای فرد نیازسنجی آموزشی میکنه که اصلا اینجوری میشه که ببین آدم میگه ببین نمیدونم 2 تا دوره برای من گذاشتن باید برم و خیلی وقتا نمیره، یا اگه میره جسمش فقط هست تو موبایلشه یا داره به پروژهش فکر میکنه یا لپتاپ داره رو پاش داره کار میکنه، پروژه رو انجام میده. به خاطر همین خیلی این موضوع مهمه که ما اون چیزی که خروجی که برای فرد داره برای فرد قبل از اینکه فرد بیاد توی دوره مشخص بشه و واضح فرد بدونه که چی گین میکنه در نهایت. حالا ما درباره نیازسنجی حرف زدیم، تو بحث طراحی و اجرا و اثر بخشی هم اگه نکته‌ای به نظر بفرمایید. چون حالا من فکر میکنم کسی که این همایش ها رو رفته، دوره رو رفته، اگه همون موقع حالا همون فرمی که به اثر بخشی مثلا ما معمولا توی اچ آر میگیریم از فراگیرا، همون موقع اون فرما رو بدیم پر کنه، اتفاقا رضایتش خیلی بالا خواهد بود و این که اصلا این دوره رو به بقیه هم پیشنهاد میکنه. خب پس چی میشه؟ چرا ما میگیم دوره ها مثلا اثر بخش نیست؟ آره، نکته اینجاست که فرد بلا فاصله بعد دوره خیلی خوشحاله، فکر میکنه خیلی چیز یاد گرفته، فکر میکنه که چه دوره ارزشمندی شرکت کردم، پولمو چه جای خوبی سرمایه گذاری کردم. ولی مشکل از جای شروع میشه که این فرد یه مدت میگذره و میخواد از این یادگیریاش در عمل استفاده کنه. اونجاست که میبینه من چرا نمیتونم پول داشتم، من چرا نمیتونم دیگران رو جذب کنم، من چرا نمیتونم به موفقیت برسم. اونجاییه که خلأ این همایش‌ها و کنفرانس‌های این شکلی معلوم میشه. کجاست؟ جاییه که تو نیازو درست شناختی ولی خوب تحلیل نکردی که حالا این نیازو من چجوری پوشش بدم. آیا این نیاز لزوماً با آموزش و سخنرانی پوشش داده میشه یا نه ما برای پولدار کردن آدما، برای موفق کردن آدما به چیزهای دیگه‌ای نیاز داریم. شاید علاوه بر دانش و مهارت ما به توانمندی‌های شخصی هم نیاز داریم. آدم باید یه شمی از کسب و کار داشته باشه برای اینکه بتونه بره یه بیزینسی برای خودش بزنه. این آدم باید یک ریسک پذیری داشته باشه طرف نمیتونه مثلا 2 میلیون تومان یه جای سرمایه گذاری کنه انتظار داره که یه شب پولدار شه. بنابراین اتفاقی که میفته اینه که توی تحلیل و طراحی این دوره ها معمولاً لنگ میزنن، چون خوب نمیتونن مخاطب رو بشناسن، بر اساس مخاطب بیان ابزارهای آموزش رو درست طراحی کنن، چون فقط اینا رو چی هن؟ روی سخنرانی هن، روی اینن که یک نفر یک طرفه بیاد و اون محتوایی که میخواد بگه رو بگه. خیلی وقتا حتی اون محتوا هم راستش محتوای زردیه، یعنی محتوای قوی نیست. این همایش‌ها معمولا خیلی مدرس محورن، یعنی تمام انرژی که منتقل میکنن انرژی که از مدرس میاد و معمولا به فرایند، به سیستم، به اینها توجهی نمیکنن. همین میشه که ما توی وقتی دارم اثر بخشی رو میسنجیم، سطح واکنش که میشه اولین سطح اثر بخشی معمولا امتیاز بالایی میگیره، ولی
سطح تغییر رفتار، آیا این فرد میتونه کاری دیگه‌ای بکنه که قبلا نمیتونست؟ میبینیم که امتیازش خیلی پایینه. آیا به نتیجه‌ای که به دلخواهش بود میرسه؟ میبینیم نه، 3 ماه 6 ماه بعد میبینیم که آدم‌ها حرفی از این که موفق شدم نمیزنن. حالا این دوره‌ها یه چیزی که دارن به خاطر رسانه‌ای که در اختیار دارن، معمولاً موفقیت‌های خیلی کوچیکشون رو تو بوق و کرنا میکنن و خیلی از آدمایی که موفق نمیشن اصلا رسانه‌ای ندارن که بخوان عدم موفقیتشون رو بگن. به خاطر همینه که این دوره‌ها خیلی وقتا بیشتر از اون چیزی که واقعاً هست موفق نشون داده میشه. نه. و اونقدر واقعاً به نتیجه مورد نظر خودشون که پولدار کردن آدم‌ها، موفق کردن آدم‌هاست نمیرسن معمولاً. حامی این قسمت پادکست منسان میلی. اگه تا حالا تجربه خرید هدیه برای سازمان‌ها رو داشته باشی، با چالش‌ها و سختی‌هایی که برای انتخاب هدیه وجود داره کاملاً آشنایی. آدمایی که با سلیقه‌ها، علاقه‌مندی‌ها و تفکرات مختلف از جاهای گوناگون و در سنین متفاوت دور هم جمع شدن تا کارهای مختلف رو در یک سازمان انجام بدن. همین باعث میشه انتخاب یک هدیه مشترک که رضایت همه رو جلب کنه واقعا سخت باشه. از طرفی پول هدیه دادن هم معمولا کار جذابی نیست، چون تهش میره قاطی اضافه کارها و حقوق و مزایا و اصلا یادمون نمیمونه این پول از کجا اومده و کجا خرج شده. راستش پول دادن اصلا اون حسی که هدیه میده رو نداره، اما یه راه حل وجود داره که این مسیر سخت رو ساده میکنه. طلاست، فصل مشترک علاقه همه آدما. واقعا کسی نیست که از طلا خوشش نیاد. میلی اپلیکیشن آنلاین خرید، فروش و پسنداز طلاست و طلا رو به صورت گیفت کارت هم ارائه میده. شما میتونید در وضع‌های مختلف و هر تعداد که خواستید خیلی سریع و با صرف کمترین زمان برای همکاران سازمانتون تهیه‌اش کنید. میلی به شنونده‌های پادکست منسان که قصد خرید طلا دارن 20 میلی طلا هدیه داده که کدش رو در کپشن قرار دادم. راستی برای خرید کارت هدیه در مناسبت‌های مختلف مثل شب یلدا و روز پدر هم میتونید با کارمزد 0 از میلی کارت هدیه طلا بگیرید. ممنون از میلی بابت حمایت از پادکست منسان. اگه موافق باشید حالا من میخوام برم سراغ یکی از تکراری ترین بهونه‌هایی که بزرگسالا برای یاد نگرفتن میارن. بله. خب حالا این چیزی که میگم فقط حالا حرف منم نیست. مثلا من گزارش ورک پلیس لرنینگ از لینکدین هم که میخوندم، اولین عاملی که برای اینکه حالا بزرگسالا نرن دنبال یادگیری می آورد این بود که بحث زمانه، اینکه وقت نداریم بریم یاد بگیریم. و اینو من می‌خواستم برگردونم به این که حالا من به عنوان یک مدرس یا کسی که آموزش برگزار میکنه چه کارهایی باید انجام بدم بازم تو فرآیند آموزش که آدما برای دوره من، آدمای بزرگسال برای دوره من وقت بذارن. درسته. این من گزارش منم دیدم و به عنوان اولین در واقع محدودیت میگه که محدودیت‌های زمانی که توش 2 تا چیز رو خیلی بولد میکنه. یکی این که میگه ببین بزرگسال‌ها معمولاً مسئولیت‌های چندگانه دارن. فقط کارمند تو نیست، پدر خانواده است، همسر توی خانواده است، چه می‌دونم یک فعال اجتماعیه، 1000 تا دغدغه داره، بیرون مدرسه یا خودش یه بیزینس شخصی داره و تنها مسئولیتش این نیست که کارمند سازمان تو باشه. به خاطر همین این خودش موضوعی خورده پیچیده میکنه. و دومین عاملی که زیر این محدودیت‌های زمانی مطرح میشه چیه؟ اینه که دوره‌ها معمولاً غیر منعطفن. یعنی دوره‌هایی که سازمان‌ها میذارن انعطاف کمی داره و این خشک بودن و انعطاف کم باعث میشه که ما به عنوان بزرگسال نتونیم خیلی مشارکت فعال داشته باشیم. حالا اگه من بخوام به عنوان مدرس یه دوره طراحی کنم که به این مشکل بپردازه، یعنی چه دوره بعد چه ویژگی‌هایی داشته باشه؟ حالا من میخوام هم به عنوان مدرس بگم که چیکار باید بکنیم، هم به عنوان سازمان، یعنی سازمان‌ها چیکار میتونن بکنن که یک بزرگسال بتونه راحت‌تر روی این محدودیتش فائق بیاد. سازمان‌ها به نظر من باید انعطاف بیشتری توی زمانبندی و بازه‌های زمانی که انتظار دارن یک بزرگسال کارمندشون تو اون دوره شرکت کنه داشته باشن. یعنی خیلی وقتا اینکه کی توی این دوره شرکت کن یا چقدر وقت بذار میتونه منعطف باشه. معمولا هم توی در واقع حالا با تکنولوژی این مشکل رو میتونن برطرف بکنن که بخشی از دوره رو به شکل آنلاین در واقع در اختیار فرد بذارن و بیان که تو به شکل در واقع خودمختار یا مستقل میتونی مثلا ساعت 12 شب هم توی این دوره شرکت کنی، این 2 ساعت رو فردا بیای حضوری توی کلاس ادامه‌شو ببینی. ولی در مورد مدرس نکته خیلی متفاوت میشه.
من فکر می‌کنم که ما توی آموزش بزرگسالان نیاز داریم که چند تا چیز رو خیلی حواسمون بهش باشه و اون تحت عنوان اصول یادگیری بزرگسالان مطرح میشه. خیلی نکته جالبی، اگه میشه اصلا به این موضوع بیشتر بپردازیم، چون ما هی داریم میگیم مثلا آموزش بزرگسال، اصلا ببینیم آموزش بزرگسال چه فرقی با آموزش‌های دیگه داره. حتما این که میگیم آموزش بزرگسال، اون طرف طیفش آموزش کودکانه. چون دیدید دیگه ما مثلا تو مدرسه یا توی طول دوره تحصیل به هر حال وارد یه سری کلاس‌های آموزشی میشیم که اصلا سبک آموزش کودک متفاوته با آموزش بزرگسال. اتفاقا یه تئوری خیلی مهمی هم توی در حقیقت ادبیات توسعه وجود داره تحت عنوان تئوری یادگیری بزرگسالان که به چند تا اصل میپردازه. من میخوام به چند تا از این اصول اشاره کنم و بگم که کاربرد این اصول توی بحث‌های آموزش و اجرای آموزش‌ها چی است. اولین موضوع اینه که بزرگسال کاربردی بودن چیزی که قراره بهش یاد بدیم براش خیلی مهمه. یعنی بزرگسال انتظار داره که این چیزی که یاد میگیره بلا فاصله یا با یه زمانی خیلی کم بتونه در کارش ازش استفاده بکنه. همون واتسینیت فرمولی که گفتی داره. دقیقاً، یعنی هم متوجه بشه که براش کاربرد داره و هم بتونه کاربردش رو در لحظه ببینه. حالا یه مسئله که پیش میاد اینه که خیلی وقتا فراگیر بلافاصله بعد از دوره فرصت به کارگیری آموخته‌هاشو نداره. چرا؟ مثلا قراره توی پروژه شرکت کنه و این چیزایی که یاد گرفته رو به کار ببنده، ولی این پروژه قراره 3 ماه دیگه استارت بخوره. یا مثلا فرد میخواد مسیر شغلیش رو عوض کنه، از واحد منابع انسانی مثلا میخواد بره تو حوزه مارکتینگ، میخواد بره تو حوزه تحقیق و توسعه، خب و داره اصول اولیه این مسیر جدیدش رو یاد میگیره. خب طبیعتاً باید شغل جدیدش رو شروع کنه تا بتونه اونها رو یاد بگیره و به خاطر همین لازمه که ما به عنوان حالا مدرس، تحصیلگر آموزشی یا واحدهای آموزش و توسعه حواسمون باشه که توی خود دوره فرصت به کارگیری آموخته ها رو براشون فراهم کنیم. یعنی از طریق یه سری فعالیت‌های تمرینی، از طریق یه سری پروژه‌های کلاسی، از طریق یه سری موقعیت‌های شبیه سازی شده یه کاری کنیم که در لحظه یا با یه فاصله یه هفته‌ای فرد بتونه اون چیزی که یاد گرفته رو به کار ببنده، بعد بیاد فیدبک مدرس رو بگیره، فیدبک همکلاسیاش رو بگیره برای اینکه ببینه تونسته این کار انجام بده یا نه، یاد گرفته یا نه. و معمولا این خیلی جواب میده و خیلی مؤثره. یکی دیگه از اصول یادگیری بزرگسالان که خیلی مهمه اینه که بزرگسال‌ها یادگیریشون معمولاً تحت تأثیر نقش‌های اجتماعی که دارن. یعنی این که ببین توی صحبت قبلی اشاره کردم که یه بزرگسال چند تا نقش داره. مثلا ممکنه مدیر یه تیم باشه، ممکنه پدر یه خانواده باشه، ممکنه یه فعال اجتماعی باشه و 1000 تا نقش دیگه. خب حالا اگه شما توی کلاسه، توی دوره آموزشی چیزهایی که یاد میدی فرد بگه ببین آره اینو من به عنوان مدیر خیلی توی کارم باهاش برخورد میکنم و اگه اینو یاد بگیرم به عنوان مدیر میتونم مدیر موثرتری باشم. یا مثلا بذار یه مثال بزنم، من یه کتابی میخوندم مدیریت پروژه برای مدیران غیر پروژه، فکر کنم آریانا قلم هم منتشرش کرده، خیلی جالب بود. میگه ببین شما در طول روز، در طول زندگیتون مدام با پروژه ها درگیرید، پروژه های سازمانی، پروژه هایی که تو زندگی شخصیتون هست و میگفت ببین اگه این اصول یاد بگیری تو میتونی یه مدیر موفق تر باشی چون پروژه‌هاتو میتونی موفق تر نشون بدی. اگه تو خونه‌ام اسباب کشی داری میتونی اسباب کشی موثرتری انجام بدی اگه مدیریت پروژه یاد بگیری. یعنی انگار که داره به من یه مهارت یاد میده که من میتونم انسان موثرتری باشم وقتی اون یاد بگیرم در چند بود، مدیر موفق‌تر، پدر موفق‌تر، یک شخص موفق‌تر که من میخوام یه سری کار شخصیمو انجام بدم. بنابراین حواسمون باید باشه که چیزهایی که یاد میدیم خیلی مرتبطه به نقش‌های اجتماعی که اون فرد در طول زندگیش بر عهده داره. یه نکته دیگه که حالا یه برداشت دیگه که من صحبت شما دارم اینه که مسئله محوره، یعنی توی صحبت‌های شما این بود. حالا من تجربه شخصی بگم، من یه مدت می‌خواستم پاور بی آی یاد بگیرم، حالا برای داشبوردسازی منابع انسانی و نیازی که توی واحدمون بود. بعد حالا دوره‌های مختلفی چه حضوری چه آنلاین میرفتم میگذارم و واقعا مثلا خیلی باحال بوده. یعنی میومدم محیط پاور بی آی توضیح میدادن، ابزارهای مختلفش رو توضیح میدادن، ولی تا به عمل میرسیدم که میخواستم اون مشکلمو حل کنم یا مثلا داشبورد منابع انسانی برسم، اینجا به مشکل میخوردم. یه دوره‌ای توی یودمی شرکت کردم، خیلی برای من خیلی جالب بود. اینکه اومده بود، حالا اولا که اصلا دوره دیتا ستی در اختیارتون میذاشت که تو دوره رو با اون میگذروندی
و اینکه هر بخشی که می‌خواست توضیح بده اینجوری بود که یه ایمیلی از طرف مدیرت اومده به یه مثالی میزد که فلان گزارش از تو میخواد. خب حالا بریم شروع کنیم به انجامش دادن. و این واقعا من میگم چون خیلی زمان گذاشتم سر این موضوع واقعا اثر بخش‌تر بود. یعنی یه مسئله، یه نیازو گذاشته بود و گفته حالا بعد یاد داده بود تا اینکه من بیام صرفا مثلا محیط پاور بی آی رو توضیح بدم که آقا مثلا نمیدونم توی قسمت بصری سازی این قابلیت ها داره پاور بی آی، نمیدونم توی قسمت مدل سازی این قابلیت ها رو داره، جدولاش این شکلیه. با ویژگی‌های پاور بی آی صرفا آشنا شدن به درد من نمیخورد، ولی که از مسئله رسید به این که حالا چه جوری میتونیم با پاور بی آی حلش کنیم برای من خیلی جذاب. خیلی نکته مهمیه. اتفاقا یکی از اصول همینه که میگه ببین بزرگسال مسئله محوره، یعنی جهتگیریش به یادگیری مبتنی بر مسائلیه که باهاش برخورد میکنه در طول روز. و اگه ما اینو بخوایم در نظر بگیریم باید محتوایی که داریم، سبک تدریسی که توی کلاس‌ها داریم و ابزارهایی که داریم اینا جوری باشن که بتونن کمک کنن یک مسئله حل بشه، یک گره از کار سازمان وا بشه. و خیلی وقتا دوره هایی که معمولاً یه خورده اثر بخشی پایین تری دارن یا در حقیقت مؤثر نیستن، فراگیر چندان راضی نیست، اینا میان یه سری موضوعات مفهومی رو صرفاً بیان میکنن و اشاره نمیکنن که این کجای فرآیندهای سازمان رو میتونه بهبود بده. بنابراین در نظر گرفتن مسئله محور بودن یک بزرگسال توی طراحی دوره‌های آموزشی به ویژه توی فاز طراحی و توسعه دوره بسیار کمک کننده است. من میخوام اینجا به یه نکته دیگه در مورد اصول یادگیری بزرگسالان اشاره کنم و اون اینه که بزرگسال وقتی وارد یک فضای آموزشی میشه این خالی و لوح سفید نمیاد توی دوره. یعنی چی؟ جالب بود. یعنی اینکه بزرگسال معمولاً با کلی تجربه، با کلی اندوخته و کلی یادگیری‌های قبلی وارد کلاس میشه و ما به عنوان یک فضای آموزشی باید حواسمون باشه که اینو در نظر بگیریم. یک بزرگسال همیشه میخواد توی کلاس نشون بده که ببین من یه سری تجاربی دارم و دلش میخواد که اینا صحبت بشه در موردش، گفتگو بشه در موردش، بتونه به اونها رجوع کنه. روی کرده من مدرس با این پیش‌فرض روی کرده اینه که ما بتونیم تو کلاس یه فضای امن روانی درست کنیم، یعنی آدما بتونن صحبت کنن در مورد این که ببین من اتفاقا تو تجربه قبلیم به این برخوردم و این کارو کردم حل شد، ولی تو که الان این روشی که داری میگی خیلی متفاوته، این اختلافه رو چجوری باید حل بکنیم. یعنی آدما باید فضا داشته باشن که از تجارب قبلیشون بگن، مطرح کنن، با همدیگه صحبت کنن فراگیرا، و مدرس باید این فضا رو به آدما بده که ببین تجربه تو حتما ارزشمنده. خیلی وقتا درست کردن بحث هایی که توی کلاس بین فراگیرا یا بین فراگیر و مدرس ایجاد میشه اصلا بر پایه همین اصله که ببین این آدم قرار نیست بیاد بشینه فقط به من گوش بده به عنوان مدرس، اون قراره بیاد یکم تجربه خودشو با اون چیزایی که داریم بهش میگیم کنار هم بذاره، ببینه حالا این معنیدار هست براش، چه چیز جدیدی داره به تجربه قبلیش اضافه میکنه و این چیز جدید چه یادگیری براش داره. به همین خیلی نکته ما میگیم لوح سفید نیست لوح که سفید شما نیست. دقیقاً. آره خیلی جالب بود، خیلی نکته. و عنوان مورد آخر که موضوع مهمی هم هست، انگیزه یک بزرگسال کاملا یک انگیزه درونیه. یعنی یک بزرگسال با محرک‌های بیرونی وارد کلاس نمیشه، یا اگرم بشه تهش ما اثر بخشی نخواهیم داشت. این خود تو ذهن ما سوال ایجاد میکنه، مگه ما نگفتیم اول کار مثلا باید بدون تهش چی بهش میرسه، چی به دست میاره، که با این انگیزه درونی خوره تعارض نداره این موضوع؟ نه ببین دقیقاً اونجاست که اگر ما اون مراحل خوب انجام بدیم، یعنی اگه به آدما بگیم ببین این دوره برای چی داره، این آدم کاملا با انگیزه درونی میاد. ولی ما همین الان سازمان‌هایی رو داریم در ایران که خیلی به سبک کلاسیک میگن که ببین تو امسال این 4 تا دوره رو باید بری و اگه نری گریدت افزایش پیدا نمیکنه ها، ارتقاط با تأخیر مواجه میشه، نمیتونی درخواست افزایش حقوق بدی. یعنی حضور در یک دوره آموزشی رو وصل میکنن به یه سری محرک هایی که فرد از ترس اینکه اون محرک رو براش پیامد منفی داشته باشه حاضر میشه در کلاس، نه به خاطر اینکه آره اگه برم من میتونم این مسیر شغلیم تسهیل میشه. خیلی مهمه که ما بتونیم اینا رو کنار بذاریم، بگیم ببین یک فرآیند توسعه یک فرآیند کاملا داوطلبانه است. ما با یک کودک روبرو نیستیم که بگیم ببین اینا رو باید یاد بگیری،
اینا بعداً مثلا برات فایده داره، بزرگ شدی میفهمی اینا به چه دردت میخوره. با بزرگسال اینجوری نمیشه برخورد کرد. بزرگسال باید کاملا متوجه بشه که نیازش چیه، الان این دوره آموزشی چه بخشی از اون نیاز رو رفع میکنه و با فراغ بال و با اشتیاق بیاد سر کلاس. چون خیلی وقتا حتما خودت هم دیدی که آدما جسم و فیزیکشون توی کلاس هست ولی نیستن، حضور ندارن، حضور قلبی و ذهنی ندارن توی کلاس و این به خاطر همینه که یکی بهش گفته این کلاس رو باید بری. نکته که شما میگید درسته، ولی حس میکنم توی اجرا خیلی کارو سخت میکنه. یعنی که اگه آموزش و یادگیری به فرایندهای دیگه منابع انسانی وصل نباشه، واقعا مثلا بعد یه دوره تاپی یا مثلا بعد کل مثلا به قول شما بعد از این دوره موفقیت آدم خیلی چیزای بیشتری یاد بگیریم که آدما رو ترغیب کنیم که واقعا بیان سر دورا بشینن. درست فکر نمی‌کنم. حس می‌کنم خیلی مشارکت رو میاره پایین اگه به هیچ جا وصل نباشه. ما وقتی داریم در مورد این موضوع حرف میزنیم حتما در یک بافتی داریم صحبت میکنیم به اسم سازمان. ما نمیتونیم واقعا الان اینجا این صحبت ها رو بکنیم و بگیم که اینا ایدئاله و انجام میشه. حتما محدودیت هایی که تو داری میگی، مثل محدودیت های سازمانی، محدودیت فرهنگ سازمانی، محدودیت های نوع نگاه آدم به موضوع یادگیری، نوع نگاه آدم به موضوع رشد در سازمان، حتما اینا اثرگذاره. منتها بیا اینجوری صحبت کنیم که اگر ما بخوایم یک سازمانی داشته باشیم که توش یادگیری به عنوان یک فرهنگ، به عنوان یک محرک برای رشد قلمداد بشه، چی کار باید بکنیم؟ خیلی وقتا حتما برای شروع این آوردن این تغییر ما نیاز داریم که بله آدما رو به یه سری محرک وصل کنیم. خب ولی اینا صرفا برای شروعه. یعنی اگه ما صرفا به آدما میگیم که ببین تو اگه تو این دوره شرکت نکنی ال میشه و بل میشه، خب منتها قطعا این سیستم پایداری نخواهد بود. برای شروع میتونیم بله آدما رو یکم تحریک کنیم که باید تو این دوره شرکت کنی، ولی آدم در ادامه باید این چیزهایی که داره یاد میگیره رو به عنوان قطعات پازل رشد خودش در مسیر شغلیش ببینه. از یه جایی بعد خودش باید راننده مسیر شغلیش باشه. سازمان نمیتونه هی هولش بده اگه نری این کارو میکنم، اگه تو این دوره نری این کارو میکنم. این اتفاق قطعا اتفاق پایداری نیست و قطعا نمیتونه منجر به رشد بشه. نه حرفتون کامل درسته. ما قطب نمامون رو بذاریم، ستاره قطبیمون اینه که آدم دوست داشته باشه، انگیزه درونی داشته باشه. بله. در نهایت هدفمون اینه این فرهنگ یادگیری ایجاد کنیم. ولی حالا من فکر میکنم بعضی موقع لازمه از سری ابزارهای دیگه هم آره دیگه، مثلا میگه تغییری ممکن توی سازمان داشته باشی و لازمه آدم‌ها یه سری آموزش رو ببینن. کاملا خودم بارها این کارو کردم که یه جاهایی هم گفتم ببین هم نیرو رو توانمند میکنم، بهش توضیح میدم که ببین این دوره به چه دردت میخوره، مسیر شغلی چیه، نقطه هایی که باید رشد کنی کجاست. هم ببین از یه جایی هم باید یه جوری فشار بدم که ببین باید این کارو بکنی. میدونی چرا؟ چون خیلی وقتا آدما به ویژه در ابتدای مسیر شغلیشون خیلی نمیتونن اون تصویر بزرگه رو ببینن. تو با یه سری محرک آدما رو هول بدی، بعد بهشون تصویر قشنگه رو نشون بده، بگی ببین این که رفتی چقدر موثر بود تو مسیر شغلیت، حالا ادامهش بده، حالا دیگه کم کم من فشار رو کم میکنم. چون بزرگساله، ما نمیتونیم مدام اهرم بذاریم، مدام محرک بذاریم که ببین اگه این کار نکنی ارتقاط کند میشه. اینها این به تدریج انگیزه آدما رو از یک انگیزه درونی به یک انگیزه کاملا بیرونی تبدیل میکنه و این خب واقعا در بلند مدت موثر نخواهد. ما خیلی موافقم باهاتون. حالا من یه نکته هم به حرف شما اضافه کنم از دیدگاه خودم که به نظرم اینکه منابع انسانی بره به سمت اینکه سعی کنه نفر ساعت پر کنه، فقط اینکه دوره‌های مختلف برگزار کنه. من اینقدر برای سازمان دوره برگزار کردم لزوما نشون دهنده اثر بخشیش نیست و بعد در نهایت اینو در نظر بگیری که این دوره چقدر به درد مسیر شغلی فرد، به درد اصلا خود سازمان خورده. کاملا درست حرفه. ببین الان که من دارم این حرفا رو میزنم نمیخوام به مخاطبین رو القا کنم که من تو همه تجربه‌ام اینا رو رعایت کردم. نه، منم کار اشتباه کردم. یعنی خیلی وقتا همین چیزی که میگی مثلا من توش بودم، یعنی تلاش همین بود که نفر ساعت پر کنم برای سازمان.
و اشتباه بود. یعنی ما اشتباهتون رو بگیم دیگه. یعنی اینکه KPI من این بود به عنوان مثلا مدیر توسعه که من x هزار نفر ساعت در سازمان پر کنم و وقتی که معمولا هم اثر بخشی از اون KPI هایی که خب سازمان کمتر بهش توجه میکنه چون سخته. وقتی که من KPI اصلی میشه نفر ساعت، به نظرت چیکار میکنم؟ بله سعی میکنم پورش کنم. بدو دوره بذار، مدرس رو بیار، شروع کن، کلاس بذار، تعداد آدمای بیشتری در بر بگیر و خب همه اینا باعث میشه که کیفیت عملا ایگنور بشه. البته تو تکمیل حرف شما، من حرفم این نبود که نسنجیم مثلا نفر ساعت، طبیعتاً باید سنجیده بشه، ولی اینکه خود این نفر ساعت هدف بشه، حالا یعنی یه خورده کارمون اشکال داره. خیلی بسیار عالی بود، نکات خیلی خوبی مطرح کردیم. ما از دورای موفقیت شروع کردیم، بعدش حالا به آموزش بزرگسال رسیدیم و شما خیلی چند تا نکته خوبی رو گفتی که اگه بخوایم برای بزرگسال آموزش طراحی کنیم به عنوان مدرس چه نکاتی رو باید رعایت کنیم. به نظرم تصویر باحالی ایجاد شد. حالا من بخوام برم سراغ بحث، من چند وقت پیش داشتم توی یوتیوب یه چیزی رو می‌دیدم که حالا هر چقدرم سعی کردم دوباره پیداش کنم توی توضیحات تکمیلی پادکست این قسمت بذارم پیدا نکردم، ولی یه چیز جالبی رو میگفت که حالا تکنولوژی توی چند قرن اخیر خیلی پیشرفت کرده ولی انگار آموزش به خصوص آموزش حضوری هنوز عقب مونده. یعنی مثلا حالا تو ویدیو میگفت از زمان یونان باستان یه مدرسی میرفته جلو، شروع میکرده برای فراگیرا صحبت کردن و سخنرانی کردن و بحثش بود ابزار اصلی آموزش سخنرانی بوده و انگار هنوز هم توی آموزش‌های حضوری ما ابزاری که استفاده میشه سخنرانی و از ابزارهای دیگه کمتر استفاده میشه. من میخواستم اینجا از شما بپرسم، شما توی تجربه‌ای که داشتید چه ابزارهای دیگه غیر سخنرانی بوده که به نظرتون به کار می اومده برای آموزش بزرگسال؟ البته من بازم بگم ما صفر و صدی نگاه نمی‌کنیم. این نیست که حالا سخنرانی ابزار بدیه، طبیعتاً کسی که مهارت سخنرانی داره تاثیر خودش رو بهتر میذاره، این یا مهارتی، ولی به نظرم از ابزارهای دیگه میشه استفاده کرد و مشتاق بودم بدونم که تجربه شما چه داستان‌هایی دارید به درد بخوره برای مخاطب بزرگسال. اتفاقا من خیلی سخنرانی‌های جالب و اثرگذاری در طول تاریخ دیدم که واقعا تونسته یه تحولی توی نگرش آدم‌ها ایجاد کنه. حتما شما هم دیدی سخنرانی معروف مثلا حالا هیتلر رو یا مثلا سخنرانی‌هایی که در طول تاریخ مارتین لوتر کینگ و مثلا اینایی که داشتیم، ببینید چطور میتونن هزاران نفر رو تحت تاثیر نگرش خودشون قرار بدن. بنابراین در مورد اینکه سخنرانی و سخنران‌های موفق چقدر میتونن اثرگذار باشن هیچ شکی نیست. اتفاقا یه جایی ما خیلی بهشون نیاز داریم، به ویژه توی ترسیم چشم‌انداز، توی نشون دادن مسیر، توی همراه کردن، به ویژه در زمانی که ما با تغییرات زیاد در سیستم هامون مواجه میشیم. اتفاقا یکی رو میخوایم که به ما خیلی پرشور بگه ببین بیا با هم بریم اون نوک قله رو ببینی، اونجا نیازش داریم. خب منتها آیا به عنوان یک ابزار آموزشی، به عنوان یک متد آموزشی میتونیم بهش نگاه کنیم و اتکا کنیم؟ اینجا من یه خورده اینجوری هم که ببین بیا یکم با هم حرف بزنیم در موردش. از اون طرف وقتی مثلا به تاریخ هم نگاه میکنیم میبینیم که ببین تو یونان باستان هم فقط هم سخنرانی نبود. یعنی مثلا من میخونم، معمولا تاریخ زیاد میخونم، مثلا یکی از روش‌هایی که خیلی اینا استفاده میکردن روش چیز بود، حالا تو انگلیسی بهش میگن دیمانستریشن یا نشان دادن. مثلا یه آهنگر که میخواست مثلا به یکی نشون بده، مثلا میگه ببین اینجا وایس نگاه کن من چجوری دارم این روی این سندان میکوبم و اینها. تو یا مثلا روش‌های استاد شاگردی خیلی از قدیم هست که معمولا یه در حقیقت یه نوجوانی، یه فرد تازه کاری کنار دست یک استادی بود و در طول سالیان سال از طریق مشاهده، از طریق تمرین کردن و فیدبک دادن استاد خیلی این یادگیری براش اتفاق میافتاد. اینجا من میخوام به یه موضوع اشاره کنم که اتفاقا توی بحث متدهای آموزشی خیلی مهمه، ضریب ماندگاری آموزشه. یعنی ما وقتی حرف از متدهای آموزشی میزنیم، چیزی که در مورد این روش‌ها فرق میکنه اینه که چقدر این روش‌ها کمک میکنن آموخته فرد در ذهن و یادگیری‌های فرد بمونه، بیشتر بمونه، ماندگارتر بشه. مثلا شما در نظر بگیرید که وارد یه همایشی میشی، قراره 2 ساعت سخنرانی رو گوش بدی.
بدون هیچ گونه در واقع مداخله‌ای از سمت شما، فقط شما شنونده‌ای، منفعلم هستی. حتما اونجا یه چیزایی تو ذهنتون جرقه هایی میخوره، ولی مادامی که از سالن خارج بشید تا فرداش طبق تحقیقاتی که انجام شده 90% این چیزایی که اونجا گوش دادید یادت رفته. حالا در نظر بگیر همون همایش سخنران از شما چند تا سوال میپرسه، یا ازت میپرسه که ببین تو نظرت چیه، از تجربت بگو، آیا تجربه مشابهی داشتی، شکست خوردی، موفقیتت تو اینا رو بگو. بعد تو که مشارکت میکنی به عنوان یک یادگیرنده فعال ظاهر میشی، حالا دیگه این ضریب ماندگاری کم کم افزایش بده. البته من یه نکته بزنم، ولی سوال تنزیه خورده. اول سوال پرسیدم مثل مچگیری نه، مثل زمان کودک ما نه باشه دیگه. آره. چی گفتن چی آره. نه بیشتر اینجوری که دقیقاً از همون با همون فرض این که بزرگسال با لوح سفید نمیاد. یعنی اگه مدرس این فرض داشته باشه، این ذهنیت رو داشته باشه، میدونه که حتما این کسی که اینجا نشسته کلی چیز میدونه. واقعا این بدیهیات رو خیلی رعایت نمیکنن. حالا خیلی که برخی رعایت نمیکنن. اینکه آقا من دیدم واقعا حالا تو سر جلسات آموزشی دقیقاً چی گفتم الان چی شد. آره فرد بزرگساله رعایت کنه. حالا هر چقدر شما توی ابزارهای آموزشی یا روش‌های آموزشی بتونی مشارکت فراگیر رو جلب بکنی، درگیر شدنش رو با فرایند آموزشی جلب بکنی، یادگیری و ضریب ماندگاری افزایش پیدا میکنه. مثلا یه خورده روش‌ها رو ببریم به سمت مشارکت فعال فراگیر، مثلا میرسیم به روش‌های مثل ایفای نقش، جایی که خود فرد داره در لحظه همون چیزی که یاد گرفته رو خودش ایفا میکنه. مثلا توی دوره‌های مهارتی این خیلی داره اتفاق میفته. مثلا دوره مذاکره، یک هم درس میده استاد، بعد میگه ببین دو نفر بشینین و بگین که خب الان این تکنیک که من بهتون یاد دادم رو با هم دیگه پیاده کنید. یا مثلا توی دوره‌های منابع انسانی، تو دوره اصول مصاحبه این خیلی اتفاق میفته. مثلا مصاحبه رفتاری رو بهتون یاد دادیم، حالا بشینید با هم، یکی به عنوان مصاحبه شونده، یکی مصاحبه کننده، با هم صحبت کنید، ببینید که چطور میتونید استفاده کنید از این و بعد به هم فیدبک بدید و اصلاحش بکنید. یا یکی دیگه از روش‌هایی که خیلی حالا توی بیشتر صنایع، به ویژه صنایع پر ریسک استفاده میشه، موقعیت‌های شبیه سازیه. یعنی یک موقعیتی عیناً مثل موقعیت واقعی کار ایجاد میکنن و فرد رو در اون سناریو قرار میدن که حالا تکنولوژی هم با اومدنش تونسته اینا رو خیلی تقویت بکنه. مثلا شبیه سازی های پرواز، شبیه سازی های مثلا خاموش کردن آتیش، شبیه سازی هایی که با ریسک های بالا مواجهه، یا مثلا تو صنایع فولاد اینا خیلی زیاد دیده میشه که حالا با تکنولوژی های مثل VR در واقع واقعیت افزوده، اینها تونستن فرد رو کامل در درون موقعیت قرار بدن و فرد اقداماتی میکنه که اگر در چنین موقعیتی قرار گرفت باید انجام بده و اینها دقیقاً ما رو میرسونه به مثلا نزدیک 60-70% ضریب ماندگاری در حقیقت یادگیری ها و آموخته هامون. خیلی نکته خوبی اشاره کردید. حالا من یه برداشتی از صحبت شما کردم، اگه درست نیست بهم بگید یا تکمیلش کنید. اینکه حالا ما تو منسان انقدر گفتیم که اول مسئله رو بشناس، بعد برو براش ابزار پیدا کن. یعنی فکر کنم حالا شعار منسان، اصلا یک از شعار منسان میتونه این باشه. حس میکنم برای مسئله آموزش بزرگسال هم دقیقاً همینطوره. حالا طبقه بندی وجود داره، طبقه بندی بلوم، و اینکه این میگه که آقا واسه یه هرمی، حالا برای کسی که نمیشناسن، یه هرم یادگیریه. از سطوح پایه شروع میشه، اینکه تو یه چیزی به خاطر بیاری، بعد بفهمیش، بعد بتونی به کار بگیریش، بعد بتونی ارزیابیش کنی و حالا فکر کنم مرحله آخرم خلق کردنه، کرییت کردنه. و اینکه تو مسئله آموزش تو، چیزی که میخوای منتقل کنی و درست تعریف کنی، این قدم اوله که تو بعد شروع کنی ابزار متناسب با اون رو انتخاب کنی. به عنوان مثال من اگه هدف یادگیری این باشه که در سطح همون ریممبر و آندرستند، یعنی به خاطر سپردن و
فهمیدن باشه، شاید مثلا خوندن یه کتاب، گوش دادن به یه پادکست یا دیدن یه ویدیو خیلی بتونه به این کمک کنه. طبیعتا سخنرانی هم به نظرم تو این مرحله هنوز اثر بخش هست، ولی وقتی میری تو مرحله بالاتر، اگه هدف یادگیریت اینه که آدم بتونه به کار بگیره یا تحلیل کنه، ارزیابی کنه، شاید حالا یه کیسی رو ارائه بدی بگی اینو ارزیابی کن. استفاده از ابزار متناسب با مسئله بازم به نظرم اینجا خیلی پررنگ و میشه ازش یادگیری زیادی داشت. خیلی به تئوری خیلی خوب و موثری اشاره کردی. بلوم واقعا حالا گونه شناسی یا طبقه بندی بلوم مثلا کی چجوری درست شد، شاید این هیستوریش هم بگیم بد نباشه. فکر میکنم دهه 1980 توی هاروارد، فکر میکنم یه IBM، اینا داشتن یک دوره MBA طراحی میکردن و اصلا این تئوری بلوم برای این شکل گرفت که خب ما چطور اهداف آموزشی رو تنظیم کنیم برای یک دوره آموزشی، و چیزیه که خیلی پایه‌ایه و خیلی هم ساده است. یعنی ولی استفاده نمیشه. من نمیدونم هدف یادگیری بذارم واقعا برای خیلی. آره دقیقاً. یا مثلا وقتی که ما یک فردی رو می‌خوایم بفرستیم تو دوره آموزشی، باید دقیقاً بهش بگیم که ببین چی ازت انتظار دارم بری اینا رو فقط ریممبر کنی بیای، یا نه انتظار دارم بری اینا رو یاد بگیری، بفهمی، تحلیل کنی و بعد به کار بگیری. حالا خلق و اولویت اینا رو بذاریم کنار، چون اونا خیلی سطوح بالایی هن. ما به نظرم تو سازمان ها نیاز داریم که آدما تو دوره آموزشی بتونن اون چیزی که یاد گرفتن رو به کار بگیرن دیگه، چون اگه به کار بگیره ما به نتیجه هم میرسیم احتمال. بله. حالا این تئوری خیلی قوی و اتفاقا خیلی در مفهوم ساده اینجوری باید استفاده بشه که ما وقتی داریم یک دوره آموزشی رو طراحی می‌کنیم، اولا خودمون بدونیم که تو چه سطحی می‌خوایم یادگیری ایجاد کنیم. آیا هدفمون اینه که فقط فرد بیاد یه سری مفاهیمی رو یاد بگیره، بتونه تو ذهنش یه تجزیه و تحلیلی بکنه، یا نه یه لایه بعد بتونه بره اونها رو در سازمانش استفاده بکنه؟ مثلا مثالش الان خیلی در مورد هوش مصنوعی خیلی الان و کاربردهاش در منابع انسانی و سایر حوزه ها خیلی زیاد هست که دوره می‌بینیم زیاده. حالا آیا این دوره ها فرد رو مجهز میکنه به این که بتونه اینا رو در عمل استفاده کنه، یا نه میره صرفا با یه سری مفاهیم آشنا میشه که من فکر میکنم اینجاست، یعنی در سطح ریممبر و یکم مثلا تحلیله که بتونه اوکی بفهمه که مثلا چطور پرامپت بنویسه، چطور مثلا AI چیه، کجاها کاربرد داره و اینها. حالا پرامپت انجینیرینگ یه خورده جلوتره، اگه ما یاد بگیریم چطوری پرامپت بنویسیم احتمالاً میتونیم کارامون رو بهره ورتر انجام بدیم. بنابراین خیلی مهمه که پس هدف رو درست ست کنیم. از اون طرف اگه هدف رو گذاشتیم روی مثلا به کارگیری، حتما باید یادمون باشه که هم ابزارها رو متناسب با این تنظیم کنیم، توی سیستم بذاریم، هم روش آموزشی رو باید مناسب با اون طراحی کنیم، هم موقع ارزیابی اثر بخشی باید بدونیم که ببین تو هدفت این بود که تغییر رفتار منجر بشه، پس باید 3 ماه بعد اتمام دوره بری ببینی تغییر رفتار انجام شده یا نشده. دقیقا. و اثر بخشی اینجا این معنی رو پیدا میکنه. خیلی وقتا میبینم سازمان ها صرفا با یه پرسشنامه میخوان اثر بخشی دوره رو در بیارن، در صورتی که نیست واقعا این شکلی. اون اثر بخشی نیست، اون سطح واکنشه که آدم‌ها چه احساسی نسبت به دوره، مدرس، محتوا و فضای آموزشی داشتن. برای من خیلی مهمه که در پاسخ به این سوال خیلی مهمه اینه که ما باید بین مراحل مختلف فرآیند آموزشی همسویی داشته باشیم. اگه اینجا هدفمون تغییر رفتار یا رسیدن به یک نتیجه است، مثلا شما در نظر به یه دوره HSC می‌خوای برگزار کنی، هدفت این نیست آدم‌ها برن اصول HSC رو یاد بگیرن. هدفت اینه که در سطح نتیجه خطاهای ریسکی در سازمان کم شه، تعداد رخدادهای خطرناک کاهش پیدا بکنه. پس باید وقتی که دوره رو برگزار کردی ببینین رخدادها کم شده یا نشده. اگه نشده پس ببین دورت اثر بخش نبوده، یا فکر میکردی فقط با دوره در میاد، در صورتی که موضوع HSC موضوعیه که به فرهنگ ربط پیدا میکنه، به تجهیزات ربط پیدا میکنه، به نوع نگاه مدیران ربط پیدا میکنه و موضوعات دیگه. حالا من خودم تو تکمیل حرفای شما یه نظری دارم، شاید تند باشه، ولی به نظر من الان مخصوصا با پیشرفت تکنولوژی که ما داریم، هوش مصنوعی، LLM و حالا چت جی پی تی، جمینای و ابزار مختلفی که وجود داره، واقعا آموزش‌های غیر حضوری، واقعا به نظر من دوره حضوری برگزار کردن با هدف این که اون 2 تا سطح اول فرد به خاطر بیاره و بفهمه،
ابزار ناکارآمدیه به نظر من. حالا میگم شاید دارم اشتباه میکنم، کل ماجرا رو نمیبینم. و اینکه دوره حضوری اگه قرار برگزار کنیم، مخصوصا با مخاطب بزرگسالی که مشکل زمان هم داره، بر روی سطوح بالاتر یادگیری تمرکز کنی. نمیدونم من موافقم باهات. اینجوریه که ما داریم برای یک هدفی که میتونیم با مثلا یک انرژی مینیمومی حل کنیم، داریم چند برابر انرژی میذاریم. یعنی انگار که داریم از منابعمون درست استفاده نمیکنیم. خیلی مهمه دیگه. دوره حضوری چی به ما اضافه میکنه؟ به ما فضای تمرین و پرکتیس اضافه میکنه. درسته؟ یعنی ما وقتی که آدما رو میاریم میتونیم از این شبکه‌ای که ایجاد کردیم تعامل با هم، تمرین کردن با هم دیگه استفاده کنیم دیگه. البته باز میگم تکنولوژی همچنان به ما این امکانها رو میده. مثلا توی پلتفرم‌های مثل زوم یا چیز باز میشه این چیز رو ایجاد کرد، این فضاهای تعاملی رو ایجاد کرد. منتها فضاهای آموزشی به ویژه فضای حضوری یک محصول فرعی دیگه هم دارن که نتورکینگ آدم‌ها با هم دیگه است. ما هم موجود اجتماعی هستیم، یعنی خیلی وقتا این خودش یک ارزش افزوده است برای ما. خود دیدی حتما وقتی توی سازمان‌ها آدم‌ها رو از دپارتمان‌های مختلف میاری توی یک زمینه آموزشی، میخوای آموزش بدی کنار هم، می‌بینی که این ارتباطاتی که داره کم کم تسهیل میشه چقدر بعداً توی سازمان میتونه مؤثر باشه، چقدر آدم با هم دیگه بهتر تعامل میکنن. بنابراین یک محصول فرعی دیگه هم داره که میشه همون بهتر شدن فضای بین آدم‌ها، فضای اجتماعی بین آدم‌ها که اونم ارزشمنده. منتها من قائلم به این که ما برای اون دوره برگزار نمی‌کنیم. اون حتما مکانیزم‌های خودشو داره. بنابراین آره، جاهایی که ما دنبال چه میدونم سطح ریممبر، سطح این که صرفا آدم‌ها یه چیزی رو یاد بگیرن، مثلا دوره‌هایی که در ارتباط با ارزش‌های سازمانیه، آدم‌ها این ارزش‌ها رو بدونن، مصداق‌هاشو بفهمن، یا مثلا دوره‌های کامپلاینس، دوره‌هایی که بحث انطباقه، یعنی مثلا اصول اخلاقی شرکت رو همه یه بار بخونن، ریزش رو متوجه بشن و این مثلا یه حالت اینجا حتی میشه از آدم‌ها امتحان گرفت که ببینیم آیا تو یاد گرفتی یا نگرفتی. و اصلا نیازی به اینکه آدم‌ها رو جمع کنیم اینا نداره. و هر وقت ما به اهداف آموزشی سطوح بالاتر خواستیم بپردازیم، طبیعتاً ابزارشو میخواد، روش آموزشیشو میخواد و مدرس خاص خودشو میخواد. خیلی نکته خوبی بود. مرسی از توضیحاتی که تا اینجا دادید. من یه مروری بکنم برای مخاطب‌ها. ما تا الان از دوره‌های موفقیت شروع کرد، اینکه چه چیزایی میتونیم ازشون یاد بگیریم. حالا شما مسئله که مطرح کردین این که اونا توی بازاریابی دارن خیلی خوب عمل میکنن و شاید ما هم بتونیم حالا یه دوره تخصصی که برگزار میکنیم رو تو این بازاریابیش کار کنیم. یه صحبتی من یه جایی میشنیدم که میگفت که یکی از دلایلی این که اینقدر حالا حرفای غیر علمی زیاد شده اینی که متخصصا نمیان شروع کنن به حرف زدن، حالا به شیوهی که جذاب باشه برای آدما. این یه قسمت اول چیزی جذابی بود که به خاطرم موند. بعد راجع به آموزش بزرگسال حرف زدیم که چه چیزهایی باید توی آموزش بزرگسال رعایت کنیم. بعد حالا ابزارهای مختلفی رو شما مثال زدید به غیر از سخنرانی و راجع به طبقه بندی بلوم هم صحبت کردیم که ابزارهامون رو متناسب با هدف یادگیریمون انتخاب کنیم. حالا کم کم داریم به آخر پادکست میرسیم. یه بحثی که میخوام شروع کنم به راجع به صحبت کردن، بحث مشتاق نگه داشتن آدما در دوره آموزشیه یا حالا انگیجمنت واژه انگلیسیشه. و اینکه حالا وقتی این واژه مطرح میشه اولین چیزی که به ذهن من میاد، حالا به خاطر اینکه شاید اینکه حالا من تجربه کوچیکم توی این حوزه، بحث بازیوارسازی، استفاده از بازی توی آموزش یادگیری 100% ابزارهای دیگه هم داره، ولی مخصوصا این چند وقت خیلی ترند شده و اجرا میشه بحث بازیوارسازی. و راستیتش من حس میکنم یه جاهایی درست استفاده نمیشه این موضوع. یعنی من میبینم که مثلا شما هزینه میکنید یه کارگاه 8 ساعته میرید و یه بخش قابل توجهی از زمان صرف فعالیتایی که میشه که صرفاً جنبه سرگرمی دارن. یعنی من نمیفهمم خب این چه ربطی به اون دوره آموزشی داشت. من نمیگم که اصلا، باز هم میگم که من نمیگم که مثلا استفاده از بازیوارسازی بده. من خودم 1 سال خورده متمرکز روی این حوزه بودم، سعی کردم یاد بگیرم، خیلی هم کار، ولی اینکه دوباره
چجوری استفاده کنیم. حالا خواستم تجربه، من خیلی حرف زدم، من خواستم تجربه شما رو بدونم، اینکه برای که آدما رو مشتاق نگه دارید سر کلاس چه کارایی میکنید، حالا غیر از حالا بازیگرسازی، یا اصلا حالا از بازیگرسازی بخوایم مثال بزنیم کجا دیگه از حد میگذرونیم؟ اتفاقا به موضوع خوبی اشاره کردید. دغدغه خب خیلی از مدرس‌ها و مؤسسات آموزشی و حتی سازمان‌ها هم هست که اگر دوره برگزار میکنن آدم‌ها مشتاق بمونن از اول تا آخر دوره، حتی بعد از دوره که میخوان اون آموخته‌هاشون رو به کار بگیرن این اشتیاق همچنان بمونه. منتها خیلی وقتا مسئله که وجود داره اینه که اشتیاق تبدیل به هدف اصلی میشه. یادگیری و اثر بخشی جای خودش رو به مشتاق نگه داشتن میده. میشه مثل همون دوره‌های موفقیت، میشه مثل اون دیگه که دیگه اونجا دنبال اینیم که سالن با شکوه، غذای خوب، نورپردازی، زرق و برق‌های آنچنانی، مدرس‌های خیلی شیک و پیک و اینها که آره تو رو فقط میخکوب میکنن که تو اون چند ساعت گوش بدی بهشون. منتها اینجا مسئله اینه که ما نباید از سایر اهداف آموزشی غافل بشیم. من اینجا میخوام از یه استعاره استفاده کنم. شما فرض کنید که وارد یه رستوران میشید، محیط تمیز، خیلی شیک، پیش خدمت‌های خوش برخورد، رسپشن خیلی خوب، پذیرش خیلی جالب و میشینید میبینید که آره چه منوی جذابی، قیمت‌ها هم خوب و فلان اینا. غذا رو میارن، غذا رو میخورید میبینید که بدمزه است، بی‌کیفیته. خب آره غذا رو میخوری، احتمالاً تمام میشه میره، ولی مطمئنم دفعه دوم به این رستوران نمیرید. یعنی میخوام بگم که مشتاق نگه داشتن به ویژه در بدو ورود به دوره آموزشی حتما خیلی مهمه، ولی مهمتر از اون غذای اصلی رستورانه. آیا غذای اصلی درست پخته شده یا نه؟ با کیفیت هست یا نه؟ مواد اولیه‌اش خوب تنظیم شده یا نه؟ آیا دستور پخت رعایت شده یا نه؟ حالا اگه اون باشه قطعاً نورپردازی، دکور، همه اینا میتونه مؤثر باشه. به نظر من غذای اصلی توی دوره آموزشی یادگیریه، بقیهش دیگه میشه ادویجات و دورچین غذا و اینها که در جای خودش حتما مهمه. هرچند من تو رستوران بین راهی غذا خوردم که کیفیت غذاش عالی بوده و اونا رو نداشته و بازم رفتم سراغش. به نظرم باز وقتی که به این نکته میرسیم اینیم که اون هسته اصلی که آدم‌ها رو مشتاق نگه می‌داره کیفیت دوره است، محتواست، ابزارهاست، هماهنگ بودن اینها با همه. و من باور دارم که اگر این هسته اصلی درست باشه، حتی اگه اون جزئیات نباشه، فراگیر تا پایان دوره مشتاق خواهد موند. اونقدر جذاب خواهد بود که آره. نمیخوام خدای نکرده بگم اونا مهم نیست. اتفاقا خیلی مهمه، به ویژه در شرایطی که الان تکنولوژی اومده، خیلی همه دوره‌ها دارن از این موضوعات استفاده میکنن. اگر یه مدرس از اینا استفاده نکنه، میگم ببین تو چرا جزوت خوب نیست، تو چرا مثلا پذیراییات خوب نیست، تو چرا. آره مخصوصا تو بحث آموزش سازمانی که وارد میشه، شاید اولین چیزی که دیده بشه همین مباحثی که شما میفرمایید اینا باید باشه و چیزی شما میفرمایید اینه که پیش نیازه، یعنی که صرفا اینا باشه کافی نیست. دقیقاً و مهمتر از اون به نظرم محتوا، ابزارهای تدریس، فعالیت‌های این کلاس و خب هماهنگ بودن اینها با همه که آیا ما رو داره به اون هدف اصلی که یادگیری میرسونه یا نه. آیا آدم حس میکنه که ببین واقعا دارم یه چیز جدید یاد میگیرم و چقدر جذابه، میتونم الان به کار بگیرم، تو این تمرینم انجامش دادم، من کاری که تا الان نمیتونستم انجام بدم و همین الان دارم انجامش میدم. قبلا بلد نبودم وقتی یکی به استدلالم ایراد وارد میکنه چجوری جوابشو بدم، ولی الان یاد گرفتم تو مذاکره چی کار کنم. این همه ماجراست به نظر من. و خب بله دورچینش هم حتما نیازه. حالا مدرسا معمولا یا من خودم توی کلاس ها معمولا چی کار میکنم که این اتفاق بیفته؟ خیلی وقتا برای شروع از تجربه های شکست خودم میگم. یعنی میگم ببین من توی این حوزه این کارا رو کردم فیل شده، دلیلش هم اینا بوده و بعد این کارا رو میتونیم بکنیم که فیل نشه. این خودش یکم چند تا حسن داره. یکی این که اصلا به آدم‌ها این حس میده که ببین تو هم میتونی از شکستات بگی،
اشکال نداره و اشکال نداره اگه شکست خورده باشی و این فضای گفتگو رو باز میکنه که توی صحبت‌های قبلی هم بهش اشاره کردیم که فضای گفتگو باید امن باشه، آدم‌ها بتونن در طول دوره به قول معروف تضارب آرا بکنن، بگم من اینجا اینجوری فکر میکنم تو اینجوری میگی، اینا با هم نمیخونه چرا. و کاری دیگه ای که میشه کرد من معمولا انجام میدم، میگم ببین این چیزی که الان یاد میگیری فردا اگه بری تو سازمان چجوری به چه دردت میخوره، کجا میتونی استفادهش کنی، کجا میتونی پیادهش کنی. و اینجا آدمه یه پلی میزنه بین اینکه چیزی که داره یاد میگیره نگاه کنم ببینم مسئله هام در طول سازمان در طول کار کجاهاست و این چه ربطی به هم دیگه پیدا میکنه. مثال میزنه برای خودش و مطرح میکنه که آره اتفاقا هفته پیش با مدیرم به یه چنین مشکلی خوردم ولی این میتونه اونو حل بکنه. و خب اینا فرد رو مدام مشتاق نگه میداره تا پایان دوره. خیلی جذاب بود. حالا من فکر میکنم حالا به مسئله داستانگویی، حالا شکستم یه جوری داستانگویی، مثالم یه جوری داستانگویی. حالا ما تجربه خود ما تو پادکست این بوده که برای آموزش بزرگسال خیلی جذابه این که صرفا یه سری مفاهیم نباشه، بتونی یه داستانی پشت این مفاهیم قرار بدی، میتونه اثر بخش‌تر باشه، مشتاقم نگه داره مخاطب بزرگسالو. خیلی جذاب بود. من توی اپیزود خیلی از شما یاد گرفتم. امیدوارم برای مخاطبای پادکستم جذاب بوده باشه و مشتاق نگهشون داشته باشید. حالا توی آخر پادکست اگر نکته‌ای هست، سوالی هست که من مطرح نکرده باشم و دوست دارید راجبش صحبت کنید، میکروفون از این به بعد کامل در اختیار شما. ممنونم. آره حرف ناگفته که خیلی زیاد هست ولی من میخوام به یه موضوع اشاره کنم. ما همه صحبت‌هایی که تا الان داشتیم در مورد اصول یادگیری بزرگسالان، در مورد اینکه مدرس چجوری میتونه مشتاق نگه داره فرهنگی رو و چیزهای مختلف، همشون بر پایه یک پیشفرضی بنا نهاده شدن و اون پیشفرض اینه که ما درست تشخیص دادیم این مشکل با آموزش حل میشه. یعنی چی میشه بازش کنیم؟ آره. چه مشکلاتی با آموزش حل نمیشه؟ دقیقاً. ببین خیلی وقتا توی سازمان ما مشکلات عمل کردی معمولاً داریم دیگه. ما خیلی وقتا دچار یه خطای تشخیص میشیم، فکر میکنیم که هر مشکل عمل کردی که کارمندمون باش برخورد کنه باید بفرستیمش دوره آموزشی. فلان کارشناس فروش خوب نمیفروشه، بفرستش دوره آموزشی یاد بگیره تکنیک فروشو. یا مثلا کارمند فلان توی خط تولید خروجی‌های کارش خیلی کیفیتش پایینه، بفرستش اصول کیفیت یاد بگیره. در صورتی که خیلی وقتا مسئله اصلا نداشتن مهارت دانش نیست. ما همیشه این پیش‌فرض رو میذاریم که ببین آره اگه مشکل داریم پس حتما یه چیزی بلد نیست. نه، فرد بلده، احتمالاً مسائل دیگه ای داره. یه تئوری هست اینجا، یه تئوری بهش میگن که تئوری بهبود عملکرد انسانی، یا اگه میخوان که برن سرچ کنن Human Performance Improvement یا HPI میتونن برن و جزئیاتش رو بیشتر بخونن. این میگه که ببین عملکرد انسانی تابع فقط دانش و مهارت نیست بلکه یک سیستم بزرگتری حاکمه و میگه در واقع داره از رویکرد سیستمی استفاده میکنه. میگه که ببین عملکرد انسانی یک سیستمه که به چیزهای مختلفی وصله غیر از دانش و مهارت. مثل چی؟ انگیزش. آیا فرد برای انجام دادن این کار انگیزه کافی داره؟ مثلا شاید بلده ولی نمیخواد انجام بده. مشکل تونستن نیست، نتونستن نیست، مشکل نخواستنه. یا مثلا آیا داده ها و محیط براش مهیاست برای اینکه اون کاری که ما ازش میخوایم انجام بده؟ آیا ابزار لازم رو داره؟ آیا فرایندها جلوی کارشو نمیگیرن؟ آیا ما مطمئنیم سیستمی ساختیم که توش یه آدم با یه سری مهارت اولیه میتونه کار بکنه یا نه؟ بنابراین و عوامل دیگه‌ای که خیلی میتونه زیاد باشه. بنابراین یه متخصص آموزش، یه متخصص منابع انسانی بیشتر از این که باید نقش برگزار کننده دوره آموزشی مؤثر و اثر بخش رو داشته باشه، بتونه مشکل رو بفهمه، بتونه ببینه که ببین اصلا آیا مسئله من آموزشه یا نه مسئله من یک چیز بزرگتریه که داره سایه میندازه رو این. و اینجا خب ما نیاز داریم که متخصصای منابع انسانیمون کسب و کار رو بلد باشن، بتونن ارتباط بین مؤلفه‌های مختلف توی کسب و کار رو بتونن یاد بگیرن و اونجاست که میتونن ارزش آفرین باشن. یعنی اونجاست که میتونن بگن ببین
من فکر میکنم که مسئله از سیستم پاداشیه که ما برای بچهای فروش گذاشتیم. بریم اینو بازنگری کنیم. این آدم بلده اینو. و اینجا اونجاییه که ما میتونیم اون ارزش اصلی خودمون رو به عنوان یک متخصص منابع انسانی، به عنوان یک متخصص آموزش بذاریم و اعتماد رو در بین ذی‌نفعانمون ایجاد کنیم که بقیه بگن ببین چقدر خوب مسئله رو حل کرد. اصلا من گفتم دوره برگزار کن، ولی گفت ببین رفت سیستم رو درست کرد. و خب این نکته‌ایه که به نظرم ما باید، حالا شاید ولی اینم که آخرش گفتیم جذابترش میکنه احتمالاً، ولی ببین یعنی پس چیزی که ما باید قبل از هر اقدامی در حوزه آموزش توسعه به یاد داشته باشیم اینه که ببین هر مشکلی رو با آموزش حل نمیکنه. یه جمله هست میگه که اگه شما تنها ابزار چکش باشه همه چی رو شبیه میخ میبینی. اگه تو فقط بلد باشی که آموزش برگزار کنی فکر میکنی هر مشکل عمل کردی با آموزش حل میشه، در صورتی که اگه تو یه جعبه ابزار خوب داشته باشی از تحلیل، از فهم سیستم ها، از همه ابزارهای مختلفی که تو حوزه منابع انسانی داری، مشکل رو میتونی دقیق بفهمی و بر اساس اون مشکل یه دونه ابزار از جعبه ابزارت ورداری و مشکل رو حل بکنی. خیلی نکته درست و به جاییه. حالا به نظر مثلا یه سوگیری متخصصاست. منی که مثلا شاید مثلا جبران خدمات بیشتر کار کرده باشم، تجربه کارکنان بیشتر کار کرده باشم، فکر میکنم که آقا همه مشکلات با این دوتا حل میشه. یا مثلا کسی که آموزش بیشتر کار کرده حس میکنه همه مشکلات و راه حل هایی که پیشنهاد میدم بیشتر به این موضوع برمیگرده. یا اصلا یک از ترسایی که من دارم راستیتش بعد از هر اپیزود پادکست منسان اینه که اپیزودها یا مطالبی که توی اپیزود مطرح میشه اینجوری بیان بشه که آقا مثلا فلانی یا فلان شرکت این کارو داره میکنه، این توصیه رو کرده، ما هم بریم انجام بدیم. و این که حالا ما بارها داریم تاکید مسئله واقعا مهمه. من اینو یه جا برام خیلی بولد شد و برام کتاب Working Backwards کار برعکس توی پادکست منسانم بهش پرداختیم. واقعا به نظرم کتاب خوبیه. واقعا به نظرم کتاب خوبیه و کسی گوش نده هنوز حتما بره گوش بده یا کتابو بره بخونه. من خودم گوش دادم. آره محبت کردید. و این که دقیقاً این که تو اول ببین مسئله چیه، برگرد به عقب. کسب و کار یه مشکلی داره، برگرد به عقب. من میتونم اینو چجوری حل کنم؟ از طریق استخدام، آموزش، ابزارهای مختلف تو حوزه منابع انسانی داریم و کاری که ما حداقل من سعی میکنم توی پادکست یاد بگیرم و تمرین کنم این که سعی کنیم حداقل با ابزارهای مختلف آشنا باشیم، بدونیم که اگه استفاده کنیم احتمالاً چه ریسکایی داره، چه منفعتایی داره، چه مزایای مختلفی داره که بتونم برای مسائل از ابزار درست استفاده کنم. بله این نکته واقعا نکته درستیه که اگه توی سازمان هامون پیاده بشه من مطمئنم شاهد اتفاقات خیلی خوبی توی حالا هم تیم‌های منابع انسانی هم کل سازمان خواهیم بود.